و باید همین باشد. ببینید و خداوند متعال به حبیبش چی گفت در سوره فرقان؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. این قرآن تنها برای من و شما نیست، این قرآن برای تمام عالمینه. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. این قرآن را بر عبد خود نازل کرده تا عبد او یعنی پیغمبر اعظم صلی الله علیه و آله و سلم برای تمام عالمین انذار کننده باشد، برای تمام عالمین اونها را به راه راست رهنمون باشد. خب پیغمبری شد که برای تمام عالمینه. عالمین را ما نمیدانیم عالمین چیه، یعنی جهانها، عالمها. حالا ما تنها در یک عالمش ماندیم، یک عالم را ما نفهمیدیم. این همه بشر، این همه تکنولوژی، این همه دانشمندها، این همه بودجه ها، تازه اسرار همین زمین را نفهمیدیم تا اون چیزهایی که در این عالم خارج از زمینه. خداوند متعال الحمدلله رب العالمین، پروردگار تمام عالمینه. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نذیر هست از برای تمام عالمین. از برای چی؟ از برای اینکه خدا به او قرآن داده. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده، فرقان را به او داده. له از برای اینکه، لام برای تعلیل، تا او بتواند از برای همه عالمین نذیر باشد. پس این قرآن هدایت شد برای تمام عالمین، برای فرشتگان، برای سکان سماوات، برای همگی اونایی که ما یرا و ما لا یرا. وقتی اینطوری شد باید این قرآن حاوی علوم باشد برای تمام عالمین، حاوی هدایت باشد برای تمام عالمین. و اون کسی که سینه او مخزن این همه اسرار هست، امیر المؤمنین علیه السلام، زهرای اطهر و 11 امام معصوم از نسل پاک اینها. این مقام علمی هست. فخر را کشند سار سربان الله سید ساری قمر بنی هاشم اظهر بیسانی قمر بنی هاشم سید ساری قمر بنی هاشم اظهر بیسانی قمر بنی هاشم آدگان کشتی قلب تو اقوام روح سکان داری قمر بنی هاشم روح سکان داری حق الفاظ والفاظ صافی الافشان در شامتی